سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت همه شما بینندگان عزیز، هموطنان گرامی خودم در ایران و هر کجا این کره خاکی که هستین و امروز با ویژه برنامه از شبکه جهانی کلمه در خدمت شما عزیزان هستم. امیدوارم این قسمت از برنامه مورد توجه و رضایت شما عزیزان قرار بگیره. در روزهای گذشته و در برنامه‌های گذشته صحبت کردیم در رابطه با این که لحن آمریکا، اسرائیل و جمهوری اسلامی در چند روز گذشته و خصوصا بعد از پایان سفر آقای ترامپ از چین یک مقداری تندتر شده. تندتر البته خب قبلا هم میبینیم یا شاهدین بودیم که شاخه‌شانه‌های زیادی میکشیدن در دو طرف و خودشون رو به شکلی نه تنها پیروز جنگ 44 روزه میدانستن، بلکه در واقع با این در واقع ادبیات صحبت میکردن که هر زمان که لازم باشه میتونن مجددا شرایط رو به سمت جنگ و درگیری نظامی پیش ببرن یا در واقع سوق بدن و نهایتا در جنگ جدید احتمالی هم خودشون رو پیشاپیش پیروز جنگ مینامیدن. اما خب علیرغم اینکه آقای ترامپ قبل از سفر به چین یک گفتگو یا صحبت‌ها یا پیام‌های ضد و نقیضی میفرستاد، یعنی اصطلاحاً هم به میخ میزد هم به یا در حال شرایط رو در واقع ایجاد کرده بود که هم از مذاکرات صحبت میکرد، در مورد با شروط خودش صحبت میکرد، در مورد با انعطاف جمهوری اسلامی در مذاکرات و خاص جمهوری اسلامی در رابطه با رسیدن به یک توافق صحبت میکرد و از طرف دیگه هم خب صحبت از حمله میکرد، اینکه ما قرار هست که جمهوری اسلامی رو کلا نابود بکنیم، قرار هست که بسیاری از باقی موشک ها، تاسیسات هسته‌ای و حتی صحبت از زیرساخت‌های ایران هم میکرد که قرار هست و باید اینها نابود بشه. و خب در این سردرگمی و پیچیدگی هایی که پیام های دو طرف داشت، نهایتا سفری آقای ترامپ به چین داشت. بعد از سفر دیدیم که بیشتر پیام ها و صحبت هایی که چه آقای ترامپ انجام میداد و چه مقامات جمهوری اسلامی و از اون طرف دیگه مقامات اسرائیل به این سمت و سو سوق پیدا کرده که یک جنگ یا مرحله سوم رویارویی نظامی لاجرم غیر قابل اجتناب هست و ما باید به زودی منتظر چنین اتفاقی باشیم. از اون طرف خب برخی از رسانه‌ها هم حالا بر اساس منابعی که در دولت‌ها دارن در واقع تایید کردن و تشدید کردن این مسئله. و مثلا رویترز در یک خبری که منتشر کرد به نقل از مقامات جمهوری اسلامی گفته بود که جمهوری اسلامی در واقع خودش رو برای جنگ آماده کرده و امیدواری برای رسیدن به یک توافق نداره. همچنین واشنگتن پست مطلبی منتشر کرد که در اون اعلام شده بود که اسرائیل و آمریکا در واقع یک حالت آماده باش و آمادگی بی سابقه ای در خاورمیانه در واقع پیدا کردن یا شرایط رو پیش بردن و حجم زیادی از تسلیحات و نیروها رو از آمریکا، از اروپا به اسرائیل و کشورهای منطقه منتقل کردن. در این میان امروز خبری منتشر شد مبنی بر این که گفته شد مقام پاکستانی که احتمالاً وزیر کشور پاکستان هست که تقریباً 3 روز هست که در ایران هست و به شکلی حالا به نقل قول‌هایی هست که در حال رایزنی هست بین مقامات جمهوری اسلامی و از اون طرف آمریکا که بتونه یک باب مذاکره یا یک نقطه مشترکی برای شروع مجدد مذاکرات آماده بکنه. به نقل از یک مقام پاکستانی اعلام کردن که ظاهراً آمریکا در رابطه با برخی از شروط خودش یک مقداری کوتاه آمده یا منعطف شده، مثلا در رابطه با آزادسازی منابع بلوکه شده جمهوری اسلامی در سایر کشورها که جمهوری اسلامی خواسته بود که همه این منابع باید آزاد بشه. اعلام شده که آمریکا بالاخره حاضر شده که تا 25% از این منابع رو آزاد بکنه. همچنین در رابطه با تحریم ها خبرهای تا الان که من چک میکردم منتشر شد که آمریکا حاضر شده برخی از تحریم های نفتی جمهوری اسلامی رو لغو بکنه، البته به شرطی و شروطها. اینکه خب جمهوری اسلامی در واقع آیا در برخی از شروط یا مواضع خودش آیا عقب نشینی کرده یا در واقع برخی از این شروط خودش رو تعدیل کرده یا نه، من تا الان خبری نشنیدم. ولی به هر حال این مسائل خب به هر حال یک مقداری باز دوباره اون فضای دوگانگی و تناقض رو مجددا پررنگ میکنه، مبنی بر این که احتمالاً
به هر حال دو طرف هنوز از مسئله جنگ یا افزایش تنش‌ها شاید دارن استفاده میکنن برای تحت فشار قرار دادن طرف مقابل و گرفتن امتیازهای دیگر. اما خب به هر حال ما همچنان خبرهای دقیق و قطعی نداریم. اون چیزی که بیشتر روی زمین دیده میشه و خبرها و تحلیل‌هایی که تا الان منتشر شده و در چند روز گذشته هم ادامه داشته این بوده که احتمال در واقع شروع یک حمله جدید یا در واقع یک جنگ جدید بین آمریکا و اسرائیل از اون طرف و جمهوری اسلامی مجددا قوت گرفته و حتی برخی رسانه‌ها اعلام کردند که جمهوری آمریکا چاره‌ای به جز یک جنگ مجدد نداره، به دلیل اینکه از یک طرف به اون دستاوردهایی که قرار بوده در جنگ 44 روزه به اونها برسه دست پیدا نکرده یا حداقل کامل به اون دستاوردها نرسید و از طرف دیگه در مذاکرات هم در واقع نتونسته تا الان جمهوری اسلامی رو در واقع مجبور بکنه که شروط آمریکا رو بپذیره و تنها راه حلی که امروز برای آمریکا مانده برای اینکه بتونه تا موقع انتخابات در آمریکا به هر حال یک سری دستاوردهایی داشته باشه و بتونه آقای ترامپ مسئله جنگ رو توجیه بکنه و استدلال‌هایی در رابطه با دلایل جنگ در رابطه با در واقع جمهوری اسلامی و ایران بیاره رو بتونه به دست بیاره. حالا اینکه آیا واقعا در مسیر بتونن چون این اتفاقی بیفته یا به هر حال جمهوری اسلامی علیرغم فشارها و تخریب‌هایی که ممکن هست در یک جنگ جدید در واقع بپذیره، آیا حاضر هست که بیاد و زیر بار حالا خواستهای آمریکا برن یا نه، هنوز مشخص نیست. یعنی در جنگ 44 روزه برخی صحبت میکردن که آمریکا میتونه با یک حمله نظامی قاطع و خیلی حالا شدید میتونه جمهوری اسلامی وادار بکنه که کوتاه بیاد از مواضع خودش. اما خب ما دیدیم که این اتفاق نیفتاد و الان هم به هر حال برخی از صاحب نظران معتقد هستند که این ویژگی‌های جنگ جدید اگر آمریکا بخواد وارد بشه باید به شکلی باشه که واقعا مسئله بقا برای جمهوری اسلامی رو به طرز خیلی واقعی و جدی زیر یا مورد تهدید قرار بده تا جمهوری اسلامی بخواد واقعا بیاد و بپذیره خواستهای آمریکا. الان ما هنوز چیز دقیقی خب واقعیتی که نمیدونیم و اینکه اگر قرار باشه این حمله از طرف آمریکا و اسرائیل اتفاق بیفته چه ویژگی‌هایی دارد، احتمالاً چه مدت زمان طول خواهد کشید، چه سناریوهایی در این رابطه مطرح هست و در واقع واکنش جمهوری اسلامی چه خواهد بود، اینا همه مسائلی هست که میتونه تاثیرگذار باشه در نتیجه و مواضعی که دو طرف ممکنه بعد از چند روز درگیری یا چند وقت درگیری در پیش بگیرن. اما موضوعی که ما امروز قرار هست بیشتر به اون بپردازیم با توجه به این که ما خبرهایی که در رابطه با احتمال وقوع جنگ مطرح شده خبرهایی هست که در چند روز گذشته مطرح بوده و همچنان امروز هم این خبرها با شدت و حدت بیشتری حتی منتشر شده و بیشتر گمان از ها داره میره به سمت افزایش تنش. اما مسئله که امروز قرار است بیشتر در مورد صحبت کنیم این که امروز وقتی که صحبت از جمهوری اسلامی میکنیم منظورمون چه کسی هست، چه گروه هست، چه ساختاری هست. ما در گذشته وقتی که میگفتیم جمهوری اسلامی خب مشخص بود یک علی خامنه‌ای بود که در رأس قدرت بود و کسانی بودند که حالا در حوزه‌های مختلف در دولت بودند، در سپاه پاسداران بودند، در سازمان‌های اطلاعات بودند و در حالا نهادهای مختلف جاهای مختلف بودند که در واقع در حالا سطح‌های مختلف امکان تاثیرگذاری، تصمیم گیری و نهایتاً اثر بخشی داشتند در ساختار جمهوری اسلامی. هرچند در اون بالا علی خامنه‌ای بود که تمام اینها رو سعی می‌کرد که مدیریت بکنه و به شکلی به سمت اون خواسته و رأی نهایی خودش همه چیز رو پیش ببره. اما امروز با حذف علی خامنه‌ای و بسیاری از سران سپاه پاسداران، نهادهای اطلاعاتی و برخی از سران سیاسی در ایران امروز تصمیم گیری نهایی چه هست؟ در چند وقت گذشته بسیار راجع به این مسئله گمان زنی شده. اینکه آقای ترامپ در صحبت‌های خودش در گذشته اعلام کرده بود که ما در واقع داریم در جمهوری اسلامی با یک رهبر خیلی مقتدر، خیلی پرقدرت و خیلی محبوب صحبت میکنیم. همون زمان هم صحبت شد یا گمان زنی شد که این رهبری که مورد نظر آقای ترامپ هست احتمالاً آقای قالیباف هست و در رابطه خب آقای قالیباف خیلی گمان زنی‌های مختلفی انجام شد. حتی بعد از اینکه آقای قالیباف به عنوان رئیس هیئت مذاکره کننده جمهوری اسلامی به پاکستان رفت تا مذاکرات مستقیمی رو با مقامات
آمریکایی من جمله آقای ونس معاون ترامپ انجام بده و خیلی ها این گمان زنی رو خیلی جدیتر گرفتن. اینکه امروز بعد از حذف بسیاری از سران در واقع جمهوری اسلامی امروز قرعه به نام قالیباف افتاده و اون هست کسی که قرار هست حالا رضاخان بعدی در ایران و در جمهوری اسلامی بشه و اون هست که سایه قدرت خودش رو قرار هست بر سر دیگران بقیه گروه ها و ساختارها پهن بکنه و حرف آخر و در واقع فصل الخطاب باشه. اما خب ما چند وقتی گذشته از اون زمان و الان میبینیم که داستان به سمت دیگه ای داره پیش میره. یعنی عملا توصیفاتی که در مورد قالیباف شد یا گاهی وقتا حتی شاید بشه گفت که اون شاید قلوب‌هایی که در رابطه با قدرت قالیباف، نقش قالیباف و نقش تعیین کنندگی قالیباف وجود داشت تا حدودی الان تا حدودی کمرنگتر شده. امروز میبینیم که مقامات آمریکایی من جمله آقای ترامپ خیلی کمتر از یک رهبر محبوب صحبت میکنن، خیلی کمتر از یک فرد شاخص صحبت میکنن و بیشتر صحبت از این میکنن که خب دنبال کسانی یا طیف‌ها یا گروه‌هایی هستند که احتمالاً ممکن هست که مخاطب آمریکا بتونن باشن، در رابطه با آمریکا یا در مقابل آمریکا یک سری نرمش‌هایی به خرج بزنن و نهایتاً بتونن با آمریکا به یک توافقی برسن که هم خواستهای آمریکا برآورده بشه و هم حالا ساختار جمهوری اسلامی تا حدودی بتونه حفظ بشه. امروز البته در واقع شرایط به یک سمتی رفته که ما یک سری حالا نشانه‌هایی می‌بینیم مبنی بر اینکه آقای قالیباف اون چهره خیلی پرنفوذ و مقتدر و فصل الخطاب نیست و البته از طرف دیگه باز نشانه‌هایی هم وجود داره که همچنان آقای قالیباف رو حداقل میشه گفت به عنوان یکی از تاثیرگذارترین افراد در ساختار کنونی جمهوری اسلامی میشه در نظر گرفت. راجع به این مسئله امروز بیشتر صحبت میکنیم، خصوصا یک توییتی که امروز حسین دهباشی زد از روزنامه‌نگاران و تهیه کنندگان رسانه‌ای نزدیک به اصولگرایان که خب از کسانی هست که بسیار پرچالش بوده رزومه کاریش و در وقتهایی بوده در دوران گذشته که در تیم آقای روحانی بوده، فیلم تبلیغاتی انتخابات آقای روحانی رو درست کرده، خیلی زیاد از مدافعان و در حامیان آقای روحانی در مواقعی بوده، گاهی وقتا چهره اصلاح طلب داشته، خیلی وقتا چهره اصولگرا داشته. امروز یک توییتی زده، منظورم از اون کسانی هست حسین دهباشی که به هر حال خیلی بی ارتباط و ناآگاه از ساختار قدرت نیست و به هر حال کسانی رو داره که میتونه از اونها به عنوان رفرنس یا منبع استفاده بکنه. امروز یک توییتی زد و این توییت عجیب بود، صحبت کرد از اینکه آمریکا و اسرائیل در نهایت در واقع اون هدف نهاییشون حسن روحانی هست و احتمالاً اونها تمام لایه‌هایی که تا رسیدن به حسن روحانی و اطرافیانش وجود داره و صد راه قدرت گرفتن حسن روحانی هست، اونها رو حذف خواهند کرد تا نهایتاً بتونه حسن روحانی و حالا دار و دسته اطراف اون رو در ایران به قدرت برسونن. حالا چقدر این مسئله درست هست یا چقدر میشه واقعا روی همچین ادعای در واقع صحبت کرد یا حساب کرد، امروز سعی میکنیم راجع به مسئله بیشتر صحبت بکنیم، هم در رابطه با نقش قالیباف که چقدر واقعا میتونه به عنوان یک آلترناتیو در شرایط کنونی از طرف آمریکا مورد قبول قرار بگیره و اصلا چقدر قالیباف جربوزه نفوذ و توان داره که در این ساختار بتونه خودش رو بالا بکشه و یک قدرت برتر باشه. و این گمان زنی که در رابطه با روحانی مطرح است و البته در جنگ 12 روزه و جنگ 44 روزه هم این گمان زنی به شدت مطرح بود در رابطه با آقای حسن روحانی، راجع به این هم سعی میکنیم که صحبت کنیم که راجع به این که چه نشانه‌هایی وجود داره و چقدر امکان پذیر هست. شما بینندگان عزیز، هموطنان گرامی هم که این برنامه رو میبینین، اگر در رابطه با موضوع امروز برنامه اینکه الان در شرایط کنونی جمهوری اسلامی تصمیم گیران واقعی چه کسانی هستند و در آینده احتمالاً وضعیت به کدام سمت و سو خواهد رفت، آیا ما به سمت این خواهیم رفت که جمهوری اسلامی سرنگون بشه و ساختار جدیدی پیدا بکنیم، یا در وضعیتی که الان وجود داره احتمالاً آمریکا و شاید هم حالا به شکل در واقع نه اونقدر راضی اسرائیل نهایتاً دنبال
گروهی یا یک آلترناتیوی در خود جمهوری اسلامی هستند که بتونن نهایتاً با اونها کنار بیان و حالا پرونده هایی که دارن، تهدیدهایی که اثر جمهوری اسلامی در واقع در گذشته بوده در رابطه با آمریکا و اسرائیل و منطقه و همچنین خب منافعی که دارن بتونن در قالب یا در زیر مجموعه قدرت اونها بتونن اونها رو به دست بیارن. اگر در رابطه این مسئله و این مسائل اظهار نظری دارین، مطلبی خواندین، اظهار نظر یا تحلیل رو قبلا خواندین که فکر میکنین مفید هست با بینندگان دیگه و هموطنان دیگه‌مون به اشتراک بذارید، حتما با ما تماس بگیرین. دوستان من در اتاق فرمان شماره تلفن‌های واتساپی برنامه رو زیرنویس میکنن. در رابطه با عزیزانی که در ایران هستند، خب متاسفانه با توجه به نبود اینترنت و قطع بودن اینترنت احتمالاً ما تماس یا امکان تماس گرفتن سخت‌تر خواهد بود، اما دوستانی که در خارج کشور هستن و امکان تماس دارن و خواهان این هستن که در این رابطه صحبت بکنن، خیلی خوشحال میشیم که از نظرات و در واقع گفته‌های شما عزیزان استفاده بکنیم. پس با اجازه شما میریم سر در واقع این موضوع برنامه. اولا در وضعیت کنونی چه کسی داره تصمیم گیری میکنه؟ ما عرض کردم که در گذشته یک ساختاری بود، این ساختار به هر حال کم و بیش یک شکلی به خودش گرفته بود دیگه. علی خامنه‌ای اون بالا نشسته بود و مجموعه از نهادهای مختلف از اقتصادی و نظامی و امنیتی و سیاسی و اینها رو به شکلی اینها رو چیده بود و یک ساختاری درست کرده بود که ته داستان اولا هیچ تصمیمی خارج از اراده خودش در این ساختار امکان نداشت که گرفته بشه و در واقع شرایط قطعاً به شکلی بود که می توانست از تصمیماتی که مورد نظر خودش نبود جلوگیری بکنه، حالا چه در دولت، چه در سپاه پاسداران، چه در نهادهای امنیتی، چه در مجلس و همه اینها. و از طرف دیگه در واقع قدرت رو در حوزه‌های مختلف، چه در حوزه اقتصادی، چه در حوزه نظامی، چه در حوزه تبلیغات مثل صدا و سیما، چه در حوزه‌های امنیت، اینها قدرت رو تجمیع کرده بود در زیر مجموعه بیت خودش، یعنی بیت علی خامنه‌ای که گفته میشه حالا به روایت 50,000 کارمند و حالا افراد مرتبط داشت که یک در واقع اختاپوسی بود که این اختاپوس چندین و چند برابر دولت در ایران ثروت داشت، قدرت داشت و به شکلی همه معتقد بودند که ایران رو در واقع این بیت رهبری هست که اداره میکنه و عملا دولت به عنوان یک مجری بود، یعنی تصمیمات و حالا اون قوانین از طرف این بیت وزیر نظر خامنه‌ای گرفته میشد و اینها ابلاغ میشد به دولت، ابلاغ میشد به مجلس، ابلاغ میشد به جاهای مختلف، ابلاغ میشد و دولت بیشتر به عنوان یک مجری یا رئیس جمهور به عنوان اون چیزی که خاتمی گفته بود به عنوان یک تدارکاتی بیشتر نبود. خب علی خامنه‌ای حذف شد، خیلی از اون سران سپاه پاسداران، سران نیروهای نظامی و امنیتی، برخی از سران سیاسی در ایران حذف شدن و برخی معتقد بودند که ممکن هست با حذف علی خامنه‌ای قدرت در ساختار جمهوری اسلامی دچار فروپاشی بشه و یا حداقل یک جنگ قدرت خیلی جدی اتفاق بیفته. به دلایل این اتفاق نیفتاد. یکی از اون دلایل این بود که احتمالاً خب خیلی ها من جمله آمریکا و اسرائیل نسبت به ساختار قدرت در جمهوری اسلامی یک اشتباه محاسباتی داشتن، یعنی تصور میکردن که در واقع تمام قدرت به اون بالا متصل هست و دیگران عملاً هیچ گونه نقشی در واقع اداره کشور یا به شکلی میشه گفت در تصمیم گیری ها ندارن، در صورتی که عرض کردم که جمهوری علی خامنه‌ای کلیات تصمیم گیری ها رو انجام میداد، اما خب در زیر مجموعه اون تصمیم گیری ها و اجرایات این بیت خامنه‌ای بود که میتونست در واقع اثرگذار باشه در برخی موارد. برخی از نهادهای مثل سپاه پاسداران، بسیج و برخی از نهادهای زیر مجموعه علی خامنه‌ای، ستاد اجرایی فرامین امام، بنیادها و اینها بودن که میتونستن در حوزه‌های مختلف مثل حوزه‌های اقتصادی، سیاسی، امنیتی اینها تاثیرگذاری بکنن و تصمیم بگیرن. یکی از دلایل شاید این بود. یکی از دلایل دیگری که این اتفاق نیفتاد یا اون فروپاشی قدرت در جمهوری اسلامی اتفاق
نیفتاد. به گفته برخی از کارشناسانی که مطرح کردن این بود که در واقع در این وضعیتی که در واقع علی خامنه‌ای حذف شد و برخی از مقامات دیگه هم همزمان در روز اول جنگ حذف شدن، در داخل ساختار قدرت سپاه پاسداران به عنوان در واقع مهمترین و قدرتمندترین نهاد در واقع میشه گفت که کشور، نمیتونیم بگیم این فقط یک نهاد نظامی هست، این یک نهاد سپاه پاسداران یک نهاد اقتصادی هست، یک ابرقدرت اقتصادی در ایران هست، یک ابرقدرت امنیتی در ایران هست، یک ابرقدرت نظامی در ایران هست و تقریبا میشه گفت در بسیاری از حوزه‌ها نه فقط یک در واقع قدرت زیادی، حتی نسبت به دولت هم قدرتش بیشتر هست. یعنی ثروتی که امروز در زیر مجموعه سپاه پاسداران و برخی از نهادهای رهبری که به شکلی تعامل دارن به سپاه پاسداران وجود داره، از جهت ثروتی که در دست دولت یا اختیار دولت هست هم بیشتر هست. به خاطر همین هم هست که سپاه پاسداران در خلأ در واقع علی خامنه‌ای با توجه به اینکه در جنگ 12 روزه هم خب جمهوری اسلامی بسیار سورپرایز شد، بسیار شوک شد. یک اتفاق افتاد که خیلی جمهوری اسلامی رو در واقع دوچار حالا اصطلاحاً بهش میگن خیلی دوچار تردید کرد، دوچار شوک خیلی زیادی شد و تصور نمیکرد واقعا در این حد ساختارهای امنیتی مثل موساد و بقیه نهادهای امنیتی خارجی در ساختار قدرت اینقدر نفوذ داشته باشن که بتونن مثلا در چند ساعت بیش از 35 تا 40 نفر از سران سیاسی و امنیتی و نظامی در ایران رو بزنن. این در واقع شوکی که به جمهوری اسلامی وارد شد و این روبرو شدن با واقعیت این که چقدر متزلزل هست ساختار امنیتی و ساختارهای در واقع نظارتی در ایران و در جمهوری اسلامی، صحبت هست که علی خامنه‌ای و جمهوری اسلامی به این نتیجه رسوند که ما باید در واقع برای هر کدام از سران کشور، سرانی که تاثیرگذار هستند چه در حوزه‌های نظامی، اقتصادی، حوزه‌های سیاسی، حوزه‌های امنیتی، چندین جایگزین یا جانشین تعیین بکنیم. برخی میگن تا 4 رده، برخی میگن تا 7 رده جانشین تعیین شده بودن که اگر اتفاق دیگری افتاد این چند رده بتوانند هر کدام از رده ها که هست شدن بتوانند جایگزین بشن و حالا این ساختار از هم فروپاشیده نشه. به خاطر همین هم یکی از در واقع انتقاداتی که برخی مطرح میکنن در رابطه با جنگ 12 روزه اسرائیل با جمهوری اسلامی این بود که یک هشداری رو به جمهوری اسلامی داد یا در واقع یک جمهوری اسلامی با یک واقعیتی مواجه کرد که این واقعیت باعث شد که جمهوری اسلامی یک به شکلی چیدمان یا یک حالت خیلی دفاعی جدی و تاثیرگذاری البته بگیره، به این معنایی که برخی معتقد هستند که اگر جنگ 12 روزه نبود، اگر اون حذف‌ها اتفاق نمی‌افتاد، اگر در واقع و جنگ حالا بعد از 12 روز تمام نمی‌شد، یعنی آمد یک ضربه‌هایی زد اما بدون اینکه حالا تأثیر آنچنان ژرفی به معنایی که جمهوری اسلامی سرنگون بشه بذاره، یک آتش‌بسی اتفاق افتاد. نتیجهش چی بود؟ نتیجهش بود خب جمهوری اسلامی خیلی خسارت خورد، خیلی از سرانش از بین رفتن، جاهای مختلف نیروگاه‌ها، پایگاه‌ها و حالا اون تأسیسات دفاعی، موشکی و هسته‌ای مورد اصابت قرار گرفت. اما یک نعمت هم برای جمهوری اسلامی داشت، این بود که جمهوری اسلامی متوجه شد که بسیار ضعیف است، متوجه شد که اگر آمریکا و اسرائیل بخوان حذف بکنن به راحتی میتونن حذف بکنن و این مسئله خودش باعث در واقع تدبیری شد که این تدبیر باعث شد که جمهوری اسلامی در جنگ 44 روزه دوام بیاره. به چه معنا؟ به این معنایی که در جنگ 12 روزه در روزهای اولی که سران کشور رو زدن، چون علی خامنه‌ای همچنان در مصدر قدرت بود، تونست در واقع بعد از یک شوک، بعد از یک غافلگیری خیلی جدی، بعد از در واقع چندین روز
نابسامانی و وضعیت بسیار بسیار بدون بی سر و سامان و اینکه هیچ کس از هیچ خبر نداشت، همه رفته بودن تو سوراخ‌های خودشون، اداره کشور واقعا روی هوا رفته بود و اینها. بالاخره به هر حال اینها تونستن خودشون جمع و جور بکنن. علی خامنه‌ای هنوز در رأس قدرت بود، میتونست فرمان جانشینی بده، میتونست فرمان این بده که حالا رئیس سپاه با فلانی جانشین در واقع جانشین بشه یا جایگزین بشه فلانی که زدن با فلانی و نهایتا سعی کردن یا تونستن سرتای داستان رو به شکلی هم بیارن. اما اگر همین اتفاق، همین در واقع غافلگیری در جنگ 44 روزه افتاده بود، یعنی جمهوری اسلامی اون تجربه جنگ 12 روزه رو نداشت و در جنگ 44 روزه همین غافلگیری بدون در واقع در نظر گرفتن بعضی تمهیدات، همین جایگزین کردن ها یا لایه های مختلف جایگزین رو انجام میدن، من از خیلی از کارشناسان شنیدم که اگر چون این اتفاقی نمی افتاد، یعنی در واقع اون جنگ 12 روز اتفاق نمی افتاد، احتمال اینکه با زدن خامنه‌ای و خیلی از سران کشور یا نظام از هم بپاشه یا اتفاقات خیلی عمیق‌تری در این ساختار بیفته وجود داشت. پس در کنار حالا حتما ضربه هایی که جنگ 12 روزه که به جمهوری اسلامی زده، یک در واقع راهکاری رو برای جمهوری اسلامی در واقع اون رو وادار کرد که یک راهکاری رو در پیش بگیره و این که حالا حتما خبرهاش هم همون زمان خواندین که برای سران مختلف کشور آمدن تا چند لایه جانشین یا جایگزین تعیین کردن که اگر بار دیگری اتفاق افتاد این جانشین ها و جایگزین ها بتونن بلافاصله جانشین بشن و کار رو ادامه بدن. یکی از دلایلی که مطرح کردن که جمهوری اسلامی در اون جنگ 44 روزه با وجودی که علی خامنه‌ای رو زدن ولی با وجودی که خیلی از مقامات زدن، این بود که از پیش یک سری به هر حال کارهای تصمیمات، یک سری برنامه‌ریزی‌های کرده بودن که این برنامه‌ریزی‌ها در واقع یا بی تأثیر نبود در این که به هر حال جمهوری اسلامی مثل جنگ 12 روزه آنچنان غافلگیر نشه و شرایط رو بتونه حالا تا حدی حداقل مدیریت بکنه. و خب الان هم میبینیم همچنان هرچند بسیار ضعیف، اما خب به هر حال همچنان میبینیم که همون هسته هایی که هنوز جمهوری اسلامی نامیده میشن قدرت خودشون رو در دست دارن. اما این هسته الان چه کسانی هستن؟ چه کسانی دارن در واقع قدرت رو موازنه میکنن در جمهوری اسلامی؟ چه کسانی هستن که حالا اصطلاحاً فصل الخطاب هستن؟ آیا ما یک فردی در جمهوری اسلامی داریم که فصل الخطاب هست یا نه الان بعد از رفتن علی خامنه‌ای اون فرد چون مجتبی خامنه‌ای شده رهبر، آیا مجتبی خامنه‌ای مثل پدرش اون فصل الخطاب هست یا نه امروز قدرت در واقع آمده و شکل‌های متفاوت‌تری به خودش گرفته یا تقسیم قدرت یا تصمیم گیری ها در ساختار جمهوری اسلامی شکل‌های متفاوت‌تری به خودش گرفته؟ خیلی سخت هست در این مورد صحبت کنیم. بیشتر میشه بر اساس تحلیل ها، خبرها و نشانه هایی که از درون ساختار قدرت میاد، از کسانی که دارن بازی سازی میکنن، اظهار نظر میکنن، حرف میزنن و به هر حال در واقع حرف اونها و نظر اونها تا حدودی نشان داده شده و نشان داده میشه که تاثیرگذار هست، میشه یک سری نتیجه های، یک سری چارچوب هایی رو در نظر گرفت. ما همچنان در جمهوری اسلامی یک بیتی داریم، بیت علی خامنه‌ای، با اینکه خودش رفته بیت ساختارش همچنان هست، هرچند که با رفتن علی خامنه‌ای حتما یک سری تغییر تحولاتی یا تا الان در این ساختار اتفاق افتاده یا اینکه بعد از این حتما در این ساختار یک سری تغییر تحولات اتفاق خواهد افتاد. مثلا اینکه علی خامنه‌ای مشاورانی داشت، مثلا اینکه علی خامنه‌ای رئیس دفتری داشت، مثلا اینکه علی خامنه‌ای کسانی در نزدیکش بودن به عنوان در واقع حالا معاونانش، نمایندگانش در حوزه‌های مختلف. اینها الزاماً به هر حال حتما همون نمایندگان زمان علی خامنه‌ای نخواهند بود، کما اینکه ما می‌بینیم مثلا رئیس دفتر مجتبی خامنه‌ای اعلام شد که تغییر کرده، فرد دیگری آمده، من فامیلشو فراموش کردم، و حتما در حوزه‌های مختلف یا در جاهای مختلف این بیت هم یک سری تغییر تحولاتی انجام خواهد شد. اما به گواه بسیاری این بیت دیگه اون بیت زمان علی خامنه‌ای نخواهد بود. حتما قدرت خواهد داشت، حتما نفوذ
خواهد داشت، حتما ثروت کلانی همچنان در زیر مجموعه این بیت خواهد بود، اما نه به اندازه‌ای که در زمان علی خامنه‌ای بود، به دلیلی که اولا خود مجتبی خامنه‌ای به لحاظ شخصیتی، به لحاظ حالا تجربه و خیلی از مسائل دیگه به اندازه پدرش به اندازه علی خامنه‌ای تجربه نداشته. حالا تجربه نه به معنای که علی خامنه‌ای خیلی آدم خفن بود. علی خامنه‌ای فقط تنها حسنی که داشت این بود که از اول سال 57، یعنی از ابتدایی که این جمهوری منحوس اسلامی تشکیل شد، در این ساختار بود، این ساختار رو میشناخت و به هر حال در تأسیس و بالا آوردن خیلی از نهادها و پیکره این نظام، من جمله سپاه پاسداران، من جمله نهادهای امنیتی، من جمله خیلی از نهادهای دیگه، خودش دست اندر کار بود، خودش تعیین کننده بود، خودش از کسانی بود که اینها رو ساخته بود، آدم چیده بود یا گذاشته بود در اینها. و همچنین از زمانی که وارد در واقع رهبر شد و بیت خودش رو در واقع تشکیل داد، از صفر این بیت رو بالا بود، یعنی کاملا بر اساس همون نظر خاص و منافع خودش و منافع در واقع حفظ قدرت خودش بود، یا همون ولایت فقیه بود که این بیت رو ساخت و طبیعتاً در واقع اشراف و نفوذ و تاثیرگذاری میشه گفت مطلقی بر این بیت داشت. مجتبی خامنه‌ای نه اون ظرفیت پدرش رو داره، نه تجربه پدرش رو داره، نه سابقه پدرش رو داره و نه حالا شخصیتاً اونقدر، حالا گفته میشه واقعا چی که ما نمیدونیم مجتبی خامنه‌ای کی هست، چی هست، چطور هست. گفته میشه که خب به هر حال آدم در واقع اونقدر کاریزماتیکی نیست، آدمی نیست که تصمیمات خیلی سخت بگیره، آدمی نیست که مثلا فرض کنه حرف شنوی ازش مثل پدرش باشه و طبیعتاً در واقع وقتی خودش در این شرایط هست، بیتش هم نمیتونه در واقع یک بیت خیلی تاثیرگذاری باشه. پس داستان چی میشه؟ داستان این هست که از اون میزان قدرتی که در گذشته بیت خامنه‌ای داشت، یک کم از اون قدرت کمتر میشه، یعنی از اون قدرت یک کمی در واقع آزاد میشه و میاد بیرون. خب این قدرت قرار هست نمیتونه که رو هوا بمونه، باید جاهای دیگه بیان و این قدرت رو کسب بکنن. خیلی ها الان معتقد هستن که اون چه از قدرت بیت رهبری کم شده یا کم خواهد شد، سپاه پاسداران اون قدرت رو به دنبال این هست که تصاحب بکنه و چه بسا تا همین الان هم تصاحب کرده. یعنی سپاه پاسداران به عنوان بزرگترین، مهمترین نهاد حامی جمهوری اسلامی، انقلاب اسلامی و بیت علی خامنه‌ای و شخص علی خامنه‌ای در واقع اونقدر ریشه در این ساختار پیدا کرده و اونقدر در واقع تونسته در همه حوزه‌ها بدون استثنا، در همه حوزه‌ها، از حوزه امنیتی، نظامی، حوزه فرهنگی، اقتصادی، در همه حوزه‌ها در واقع تونسته یک شرایط ایجاد بکنه که اگر نگیم بیشتر از دولت، اما ابداً کمتر از دولت قدرت نداشته و قدرت نداره. به علاوه اینکه خب یک دولتی هست که پول هم داره، پول زیادی داره، اسلحه داره، نیروی امنیتی داره و بسیار راحت میتونه دولتی رو که حالا به اسم انتخابات در ایران سر کار میاد بیار و زیر مجموعه خواسته ها و تهدیدهای خودش قرار بده. پس ما امروز در واقع میشه گفت که اولین نهاد یا اولین جایی که بسیار بسیار تعیین کننده هست تصمیماتش و در واقع خواستش سپاه پاسداران هست. حالا در زیر مجموعه این سپاه پاسداران بسیج هست، سپاه قدس هست، بقیه ارگان هایی هستند که خاتم الانبیا هست، خاتم الانبیا البته خاتم الانبیاء اقتصادی هست، خاتم الانبیاء نظامی هست. اینها به هر حال همه اینها به شکلی وقتی میگیم سپاه پاسداران، اینا یعنی هر کدوم از اینها در اون جایی که هستن دست بالاتر رو احتمالاً دارن. پس یک بخش داستان الان سپاه پاسداران است، یک بخشش خب همون بیت خامنه‌ای هست، کسانی که از گذشته بودن تا حدودی تونسته بودن در زمان حیات علی خامنه‌ای یک قدرتی رو به دست بیارن، مثلا در حوزه‌های امنیتی خصوصا و در حوزه‌های دیگر. اینها به هر حال به دلیل اون ریشه و نفوذی که در ساختارها پیدا کرده بودن، در گروه‌های سیاسی و امنیتی پیدا کرده بودن، اونها همچنان به شکل فردی میتونن تاثیرگذار باشن و نقش در واقع جدی در تصمیم گیری ها داشته باشن و بعدش میان گروه ها یا اون مافیاهای مختلف حالا سیاسی که البته زیر مجموعه این در واقع گروه های سیاسی ما میدونیم که اکثرا اینها وصل هستن به کارتل های اقتصادی یا اصلا کلا خودشون کارتل های اقتصادی هستن که آمدن وارد سیاست شدن.
و در مجموع اینها خب این گروه ها هستن، گروه های مختلفی هم هستن. از پایداری ها بگیرین که این پایداری ها خب یک سابقه دارن، از زمان احمدی نژاد اینها در واقع شروع به قدرت گرفتن کردن، وارد مسئله اقتصادی شدن، در تحریم ها نقش یا دور زدن تحریم ها تونستن نقش جدی داشته باشن، در نهادهای امنیتی مثل سازمان اطلاعات سپاه تونستن نقش خیلی جدی داشته باشن و به هر حال به مرور زمان خصوصا در دولت احمدی نژاد و بعدش در دولت رئیسی اینا تونستن یک واقع پر و بال خیلی زیادی بگیرن، تا حدی که میبینیم در خیلی جاها حتی تونستن اون اصولگرایان سنتی مثل حداد عادل، همین قالیباف، لاریجانی، امثال اینها رو تحت فشار قرار بدن. حتی در برخی موارد مثل مجلس که در الان در سر کار هست، در انتخابات تونستن اونها رو کنار بزنن و خودشون اکثریت رأی رو بیارن. خب اینها هم در واقع این گروه ها هم مثل پایداری ها که البته همشون هم مثل پایداری نیستن، گروه های دیگری هم هستن، مثلا همین دارودسته حسن روحانی، مثلا دارودسته رضایی، مثلا دارودسته های دیگری که مؤتلف، گروه های اعتدالگرا، گروه های اصلاح طلب، همه اونها به شکلی کم یا زیاد امروز میتونن تا یک حدی تاثیرگذاری بکنن و میتونن به هر حال نقش داشته باشن. اما اون فصل الخطاب به نظر میاد که اون فصل الخطاب مجموعه سپاه و شورای امنیت ملی هست که الان ذوالقدر هست در رأس این شورای امنیت ملی که خودش از اون تندروهای راست افراطی هست و اینها هستن قالیباف، ذوالقدر، وحیدی، سپاه پاسداران و برخی در بیت رهبری هستن، حالا علی خامنه‌ای هست یا نه. اینها به نظر میاد که اون هسته اصلی قدرت هستن، کسانی هستن که باید تایید یا رد نهایی تصمیم گیری ها رو بکنن و حالا ممکن هست بقیه گروه ها اینها بتونن تا حدودی تأثیر بذارن، تحت فشار قرار بدن و در واقع یک سری کارهای انجام بدن. اما اون در پیکره اصلی ظاهرا میشه گفت که این ترکیب هستن. حالا آقای قالیباف در اینجا چه کار است؟ آیا آقای قالیباف امروز واقعا همون ابرقدرت یا در واقع اون فصل الخطاب هست؟ نه، به نظر نمیاد دیگه آقای قالیباف فصل الخطاب باشه. دیروز اعلام شد که آقای قالیباف به عنوان نماینده ویژه جمهوری اسلامی در رابطه با مسائل چین مطرح شده. باز دیروز بعد از اینکه این خبر منتشر شد دوباره باز یک همهمه ای راه افتاد که بله، وقتی که قالیباف به عنوان نماینده ویژه جمهوری اسلامی در امور چینی که امروز مهمترین متحد یا مهمترین در واقع حالا تکیهگاه جمهوری اسلامی هست، چینی که قرار است یکی از ابرقدرت‌های دنیا باشه، چینی که به قول معروف میگن الان نفت جمهوری اسلامی میخره، یک سری از صادرات واردات رو در واقع انجام میده، چینی که در مقابل آمریکا و ترامپ ایستاده و در واقع باج نمیده. این وقتی که این شده نماینده ویژه یعنی اینکه این همه کار است. خب همچین برداشتی میشه کرد که کسی که حالا رئیس هیئت مذاکره کننده بوده، کسی که به عنوان نماینده ویژه جمهوری اسلامی در چین هست، احتمالاً آدم کمی نیست، حتما آدم کمی نیست. قالیباف در گذشته آدم کمی نبود، نه به دلیل حالا عرضه یا توانمندی که داشت. قالیباف به خاطر اون حالا ملیجک بازی هایی که برای علی خامنه‌ای انجام میداد و تونسته بود یک مقدار اعتماد علی خامنه‌ای رو به خودش کسب بکنه یا در واقع به خودش جذب بکنه، خب در طول سالیان گذشته معمولا علی خامنه‌ای تا حدی بهش اعتماد داشت و سعی میکرد که در جاهای مختلف ازش استفاده بکنه، در واقع به عنوان رئیس نیروی انتظامی، به عنوان رئیس مجلس، به عنوان خیلی جاهای دیگه معمولا ازش استفاده میکرد و به خاطر همین هم هست که به هر حال کسی که مورد تایید و اعتماد نسبی علی خامنه‌ای بوده، کسی که دسترسی زیادی به منابع قدرت و منابع امنیتی داشته، حتما در طول سالیان گذشته تونسته یک کاتگوری یا یک اصطلاحاً مافیای پیرامون خودش جذب یا جمع بکنه که اینها شامل نیروهای امنیتی هستن، نیروهای اقتصادی هستن، نیروهای نظامی هستن، در سپاه پاسداران نفوذ احتمالاً جدی دارن. پس آقای قالیباف آدم کمی نیست در شرایط کنونی، آدم به قول معروف میگن بی پشتوانه نیست، اما مهمترین آدم هم نیست. شاید منطقی ترین و شاید بهترین تعریف از قالیباف این هست
کسی هست که همچنان به دلایلی در ساختار قدرت نفوذ داره و مورد اعتماد بخشای از قدرت هست. مثلا مورد اعتماد بخش قابل توجهی از پیکره یا بدنه فرماندهی سپاه پاسداران هست. احتمالاً مورد اعتماد بخشی از بیت رهبری هست. احتمالاً مورد اعتماد بخشی از تکنوکرات ها در داخل ایران هست و به خاطر همین هم هست، چون به هر حال تا یک حدودی به هر حال گروه‌های مختلف حالا بهش یک اعتمادایی دارن یا به شکلی میشه گفت که مطمئن هستن که میتونه منافع اونها رو تأمین بکنه، به خاطر همین هم هست که اون رو به عنوان حالا به هر حال کسی که جلوی ویترین هست، کسی که مذاکره میکنه، کسی که میاد و اظهار نظر میکنه، حالا قبول کردن که بیاد و این نقش آفرینی بکنه. اما به نظرم اصلا به این معنا نیست که امروز قالیباف اون در واقع ید قدرت یا اون فصل الخطابی هست که در جمهوری اسلامی هست، چون اساساً الان در شرایط کنونی جمهوری اسلامی امکان در واقع برتری هیچ گروهی بر یک گروه دیگه در شرایط کنونی فعلا وجود نداره. ممکن هست فردا اتفاقی بیفته، آمریکا بیاد یک مرحله دیگه از ترورها رو انجام بده، بیاد یک سطح دیگه از مقامات رو در حوزه‌های مختلف بزنه و اون زمان مثلا قالیباف بشه یک در واقع آدمی که قدرتش خیلی بالاتر هست یا خیلی در واقع بیشتر هست، یا گروهی در این میان بتونن، گروهی، حزبی، هر چیزی بتونن در واقع دست بالاتر رو بر دیگران داشته باشن به دلایلی. اما در وضعیت کنونی نشان داده شده که ما قدرت در واقع به شکلی تقسیم شده، پخش شده و پراکنده هست در این ساختار و این هم به هر حال تا یک حدودی نتیجه کاری بوده که علی خامنه‌ای حالا عمدن یا سهوا کرده. یعنی علی خامنه‌ای شاید در برنامه‌های گذاشتم عرض کردم خدمت شما که کاری که علی خامنه‌ای انجام داد این بود که آمد برای هر نهادی، هر در واقع جای آمد یک جایگزین یا یک آلترناتیو گذاشت. مثلا ما اداره اطلاعات، سازمان وزارت اطلاعات داشتیم، سازمان اطلاعات سپاه رو آورد، گذاشت به عنوان رقیب یا به عنوان در واقع کنترل کننده وزارت اطلاعات. مثلا شما فرض بکنین که وزارت ارتباطات داشتین، شورای عالی فضای مجازی درست کرد. نمیدونم وزارت فرهنگ داشتین، سازمان تبلیغات یا اون چیزی هست که اسمش الان یادم، شورای عالی یکی چیز تو همین چیزای فرهنگی این هست. یعنی برای هر چیزی چند تا نهاد موازی آمد تشکیل داد که هم به هر کدوم از این نهادها هم یک قدرتی داد، یک میزان قدرتی داد که بتونن در اونهای دیگر رو کنترل بکنن. یعنی مثلا وزارت اطلاعات نتونه همه کاره باشه، یک جاهای اختیارات داد وزارت به سازمان اطلاعات سپاه. مثلا وزارت ارشاد نتونه همه کاره باشه، یک جایی داد به سازمان اطلاق یا شورای در واقع انقلاب فرهنگی، منظورم بود سازمان شورای انقلاب فرهنگی و امثال هم. به خاطر همین هم هست که ما یک مجموعه یک تعددی از شوراها و گروه‌ها و نهادها و در واقع جاهای مختلف داریم که اینها در واقع الان همه اینها به هر حال تا یک حد، هر کدوم از اینها در یک حدی قدرت دارن، در یک حدی میتونن تاثیرگذار باشن، اما هیچ کدوم نمیتونن 100% خودشون رو در واقع غالب بکنن بر دیگری یا قدرت خودشون رو در واقع تحمیل بکنن بر دیگری، به جز سپاه پاسداران که عرض کردم. این سپاه پاسداران الان نمیتونه 100% همه کاره باشه و در خود سپاه پاسداران هم طیف‌های مختلفی هست. در سپاه پاسداران از اصولگراهای افراطی تندرو هست، از اعتدالگراها هست، از داردسته هاشمی رفسنجانی هست، از داردسته ولایتی هستن، از روحانی هستن، از اصلاح طلبها هستن، از داردسته موسوی هستن. یعنی در این سپاه پاسداران هم دوره‌های مختلف نشان داده شد. مثلا در انتخابات سال 88 دیدیم که اعلام کردن در اون مناطق یا مجتمع مسکونی که سپاه پاسداران بود، مثلا موسوی بیشترین رأی را آورد. به معنای که به هر حال موسوی حتما در این بدنه تاثیرات، حالا کم و زیادشو من نمیدونم، ولی تاثیرات روحانی به عنوان کسی که رئیس جمهور بوده، به عنوان کسی که قبلا نماینده در واقع در شورای امنیت ملی بوده، دبیر بوده، به عنوان کسی که در این ساختار در سالیان گذشته بوده، حتما در سپاه پاسداران کسانی رو داره و در واقع پیکره
حامی خودش رو داره. به خاطر همین هم در این سپاه پاسداران هرچند الان قدرت اصلی رو داره، اما باز یک دستی مطلقی در اینجا نیست. سلایق مختلف هست، منافع مختلف هست و فعلا ما هنوز نمیتونیم در واقع به جد و خیلی با اطمینان بگیم که امروز مثلا یک قدرت فائقه مثلا بیت مجتبی خامنه‌ای از خود خامنه‌ای از سپاه پاسداران است، این قدرت فائقه است. اما اجازه بدید برگردیم به حسن روحانی، چون این مسئله به نظرم مهم هست. شاید یک مقدار بیاد در کاتگوری اون تئوری توطئه قرار بگیره، کسایی که حالا میگن تئوری توطئه مثلا اینجور آدم فضایی یا اینجوری یا اینجوری، این هم تقریبا همین هست. اما من شخصا واقعا خیلی مسئله بعیدی نمیدونم. جنگ 44 روزه شروع شد، همون زمان اعلام کردن که در واقع کسانی در این ساختار هستند، در جمهوری اسلامی هستند که قرار هست آمریکا یک کاری مثل ونزوئلا رو در ایران انجام بده. به چه معنا؟ به این معنایی که همونطور که در ونزوئلا آقای ترامپ آمد مادورو رو دستگیر کرد بود و بعدش معاونش آمد جاش نشست و پشت پرده یک سری مذاکراتی انجام دادن و معاون آقای مادورو گفت که باشه شما هرچی بگین ما از چیز هستیم، حتما گوش میکنیم و تا حد بسیار زیادی سعی کرد که اون خواسته‌هایی که آمریکا داشت و دولت ترامپ داشت اونها رو محقق بکنه یا حداقل مسیر سیاست گذاری و سیاست ورزی خودشو به اون سمت پیش ببره. خب آقای ترامپ خیلی خوشش آمد، خیلی در واقع کار راحتی بود، در چند ساعت یک رهبر کشور، رئیس جمهور کشور رو بردن و بعد اون کشور تا حدود زیادی آمد و تحت کفالت کشور یا مثل آمریکا قرار گرفت. خب گفت در ایران هم چرا ما همچین کاری نکنیم. جنگ 44 روزه شروع شد. خیلی ها معتقد بودن که اصلا پایه کار و هدف آمریکا و آقای ترامپ همین است که مثل فرمول ونزوئلا همچین کاری رو انجام بده و کسانی رو حالا اون زمان درست و غلطش نمیدونم، شاید سالیان آینده 10 سال 50 سال آینده در بیاد که کسانی آیا قبلش با آمریکا مذاکره کردن، آیا ددوبندهایی کردن، آیا توافقایی کردن یا نه. اما گفته میشد همون زمان کسانی هستن در این ساختار که با آمریکا در واقع صحبت کردن، توافقاتی انجام دادن و قرار است که آمریکا بیاد و راه رو برای آمدن یا قدرت گرفتن اونها هموار بکنه. یکی از کسانی که مطرح بود اون زمان احمدی نژاد بود، یکی از کسانی که مطرح بود حسن روحانی بود، یکی از کسانی که مطرح بود خاتمی بود، محمد خاتمی بود و کسان دیگری که خب به هر حال در رابطه با همه اونها گمان زنی های میشد و میگفت، حتی در مورد موسوی هم صحبت میکردن که قرار است موسوی رو چیز بکنه. اما از میانه همه اینها روحانی به نظر میاد شانس خیلی بیشتری داره، هم در ساختار قدرت نفوذ و تاثیرگذاری خیلی بالاتری داره، یعنی تجربیات سیاسی و حضور امنیتی و سیاسی خیلی جدیتری داشته و هم به هر حال خودش و دار دسته دور و برش مثل آقای ظریف اینها روابط خیلی نزدیکتر و شاید به شکلی حتی بگیم که امکان پذیرتری برای یک مصالحه با آمریکا داشتن. آقای ظریف به هر حال به عنوان کسی بوده که در گذشته روابط بسیار تنگاتنگی با غرب داشته و به همون اندازه خب می‌بینیم همیشه یا در حد بسیار زیادی نسبت به روسیه و این کشورها انتقاد کرده و گفته که ما منافع ایران و منافع حتی جمهوری اسلامی داره در واقع فدا میشه برای در واقع این رابطه‌ای که با روسیه وجود داره و همون صحبت‌ها و حرفایی که شما قبلا هم حتما شنیدید. آقای روحانی از قبل از جنگ 12 روزه، بعد از جنگ 12 روزه و در واقع در این اثنا شروع کرد به انتقادات خیلی جدی از سیستم در حوزه‌های مختلف، از حجاب بگیرین تا وضعیت اقتصادی بگیرین تا بگیر و به بندها بگیره، این حرفایی که انگار مثلا خودش هیچ نقشی در اینا نداشته، یعنی انگار که خودش به عنوان کسی که در دوره‌های مختلف واقعا نقش‌ها یا پست‌های بسیار کلیدی در این جمهوری اسلامی داشته و حتما در رابطه با آنچه که امروز در ایران میگذره و اتفاقاتی که در ایران گذشته و میگذره حتما نقش بسیار بسزایی داشته.
اما روحانی آمد شروع کرد به انتقاد کردن که بله این چه وضعیت اقتصادیه، چرا حجاب رو اینجوری میکنین، چرا اینترنت رو اینجوری میکنین، فلان میکنین. و برخی همون زمان حتی قبل از جنگ 12 روزه صحبت از این کردن که این روحانی یا دنبال یک در واقع کاری است، میخواد کودتای کاری بکنه، چیز بکنه، یا خودش رو داره برای رهبری آماده میکنه. خب علی خامنه‌ای هنوز سر کار بود، داستان یا جدال رهبری خیلی پررنگ بود. خیلی ها نظرشون رفت روی مسئله که احتمالاً خوبی داره به خودشو برای رهبری آماده میکنه دیگه. بعد از علی خامنه‌ای در واقع یا جانشینانش اکثر کسانی که تا اون موقع مد نظر بودن یا به عنوان گزینه بودن حذف شدن یا به هر حال به شکلی آبروریزی شد در موردشون، پرونده‌های رو شد که دیگه امکان این که بخوان به عنوان رهبر کاندید بشن یا رهبر بشن وجود نداشت. اما روحانی قصر در رفته بود. روحانی رو در واقع هر کاری کرده بودن نتونسته بودن در واقع حذفش بکنن یا به هر حال بخوان که اون رو از صحنه سیاسی حذف بکنن. اما بعد از این که جنگ 12 روز اتفاق افتاد و اون حرفای روحانی ادامه پیدا کرد و بعد از این که مسئله در واقع اون سناریو ونزوئلا در مورد ایران هم مطرح شد، خب افکار عمومی و برخی تحلیل‌ها رفت روی این مسئله که تنها کسی که بیشترین امکان رو برای توافق و سازگاری با آمریکا و غرب داره حسن روحانی بود. در گذشته هم نشون داده بود که تلاش زیادی کرده بود که روابط خودشو با غرب، یعنی روابط جمهوری اسلامی رو با غرب در واقع بهبود بده. تا حدودی در واقع میشه گفت که در همون خط خطوط تا حدودی خط خطوط هاشمی رفسنجانی بود، از دوستان نزدیک هاشمی رفسنجانی بود. میگن که هاشمی رفسنجانی بسیار اعتماد داشت به حسن روحانی و در زمان هاشمی رفسنجانی بود که بسیار پست‌های کلیدی رو حسن روحانی تونست بگیره. به خاطر همین هم به همون شکلی که هاشمی رفسنجانی یک بار صحبت کرده بود در رابطه با این که حالا ظاهرا در یک جلسه‌ای که با علی خامنه‌ای داشته بود، از علی خامنه‌ای خواسته بود که این لجاجت خودشو در رابطه با آمریکا کمتر بکنه، برداره و بتونن جمهوری اسلامی یک رابطه منطقی‌تر و متعادل‌تری رو با غرب داشته باشه و به همون شکل با شرق داره. علی خامنه‌ای به هیچ عنوان ظاهرا زیر بار نرفته بود. هاشمی رفسنجانی اونجا بهش گفته بود که شما این چیزی که در واقع با این لجاجت و با این تصمیمی که دارید انجام میدی، آنچه که بر سر مردم، آینده مردمی کشور میاد رو باید در روز قیامت خودت پاسخ بده. علی خامنه‌ای گفته بود خودم پاسخگو هستم در این رابطه. یعنی هاشمی رفسنجانی ما کار نداریم، قاتل بود، دزد بود، خیلی چیزها بود، اصلا روی این بحث نداریم. اما یک اختلافی که با علی خامنه‌ای داشت این بود که ما باید با غرب هم رابطمون رو بهتر بکنیم، اختلافات و دشمنی رو کنار بذاریم، یک رابطه متعادلی داشته باشیم. این یک مسئله واضح و در واقع مشهودی هست. خب حسن روحانی یکی از کارگزاران و نزدیکان هاشمی رفسنجانی مطرح میشد و در واقع بود که به هر حال وقتی که به ریاست جمهوری رسید، خب یادمون هست که یکی از دلایلی که تونست حسن روحانی رأی بیاره سال 92 همین تأکیدی بود که هاشمی رفسنجانی کرد در رابطه با صلاحیت حسن روحانی که تونست رأی بیاره. به هر حال حسن روحانی چه به واسطه اون ذهنیتی که غرب از هاشمی رفسنجانی داشتن و حسن روحانی رو هم در زیر مجموعه این ذهنیت تعریف کردن و میکنن، چه در رابطه با کارهایی که یا فعالیت‌هایی که از زمان ریاست جمهوریش انجام داد، خصوصا در رابطه با مسئله برجام، مذاکراتی انجام شد، به هر حال حرفایی که زدن، به هر حال قول قرارهایی که گذاشتن و اون باب مذاکره و مراوداتی که دولتش خصوصا در زمان آقای ظریف باز شد، این در واقع میشه گفت که نزدیکترین، محتملترین و بهترین گزینه هست، یا شاید میشه گفت که این آقای روحانی کسی هست که در واقع کمترین ریسک رو برای غرب و خصوصا آمریکا داره برای اینکه اگر بتونن اون رو به شکلی در واقع شرایط رو ایجاد بکنن که بتونه قدرت رو در دست بگیره، احتمالاً کمترین ریسک رو برای عادی سازی رابطه با غرب از طرف حسن روحانی و اطرافیانش خواهند داشت. به خاطر همین هم هست که در گذشته خب یک سری حرفای مطرح شد در مورد که احتمالاً آنچه که
آقای ترامپ میگه منظورش حسن روحانی است، هرچند که روی قالیباف بیشتر اظهار نظر شد و بیشتر همین الان هم صحبت میشه. و برخی هم بودن که حسن روحانی رو مطرح کردن و امروز هم عرض کردم که حسین دهباشی که عرض کردم روزنامه‌نگار هست، مطلع هست، کسی است که مستندات تاریخ شفاهی رو ساخته، به هر حال مراودات جدی در حتی ساختار امنیتی جمهوری اسلامی داره. حسین دهباشی در توییت میزنه و میگه که آمریکا و اسرائیل و به خصوص آمریکا اون کسی یا گروهی که مد نظرشون هست حسن روحانی است و این جنگ رو و این حذف رو اونقدر ادامه میدن تا برسن به حسن روحانی. یعنی اونقدر لایه‌های حالا نظامی، امنیتی، سیاسی رو حذف میکنن با ترور یا به شکل‌های مختلف تا برسن به اونجایی که حسن روحانی بشه به عنوان به قول معروف میگن اون لیدر یا اون رأس قدرت و بعد سعی میکنن که با حسن روحانی مذاکرات انجام بدن و اون بدبستان‌های خودشون رو انجام بدن. حالا چقدر این مسئله واقعا درست است نمیدونیم. واقعا این میتونه شبیه عرض کردم یک تئوری توطئه باشه. اما ما در چند وقت گذشته اونقدر اتفاقات عجیب غریب رو دیدیم. حالا یکم اجازه میخوام برگردم ببینم چند فرصتم. یکم برگردیم عقب از مسئله طوفان الاقصی، حمله‌ای که حماس انجام داد به غزه، به اسرائیل. ما بعد از اون اتفاقاتی دیدیم که این اتفاقات واقعا خیلی ها حتی تصورش هم نمی‌کردن، بعید می‌دونستن اتفاق. اینکه یک روزی مثلا حسن نصرالله حذف بشه، یک روزی مثلا اتفاق پیجرها بیفته، یک روزی بشار اسد مثلا حذف بشه، یک روزی علی خامنه‌ای حذف بشه، یک روزی در چند ساعت مثلا چندین فرمانده سپاه و رئیس اطلاعات سپاه و اینا حذف بشن. خب ما واقعا همچین چیزهایی رو هیچ وقت تصور نمی‌کنیم، یا حداقل من تصور نمی‌کنم، خیلی ها دیگه به نظرم خیلی چیز در واقع شدنی نمی‌دونستن. اما این اتفاقات افتاده. بعد از این هم ما اگر فکر کنیم که ممکن هست یک سری اتفاقات خارق‌العاده، یک سری اتفاقاتی که الان حدس نمیزنه و فکر می‌کنیم بعید است بیفته، من خیلی چیز در واقع تعجب آوری برام نیست، چون مسئله و داستان داره خیلی در واقع جدی میشه. یعنی کشورهای دنیا دارن به سمت یک نظم جدیدی میرن، قدرت‌ها دارن در واقع باز تعریف میکنن روابط خودشون و قدرت خودشون و به هر قیمتی در واقع حاضر هستن که شرایط ایجاد بکنن که قدرت خودشون و منافع خودشون رو در واقع بیشتر بکنن یا حداقل تثبیت بکنن. در این مسیر هست که به نظر میاد آمریکا با تمام انتقاداتی که به کارش در جنگ 44 روزه بوده، با تمام چیزهایی که میگن تا الان ناکام بوده، اما به نظر میاد که همچنان نقش میتونه بازی سازی بکنه و همچنان میتونه شرایط ایجاد بکنه که در ایران یک کاری رو انجام بده. حالا این کار آوردن حسن روحانی است، سرنگونی جمهوری اسلامی است، یا هر کاری دیگه واقعا نمیدونه، بعد زمان بگذره. متأسفانه وقت ما به پایان رسید و دوستان میگن که فرصت دیگری نداریم ظاهرا. ممنونم از اینکه با من همراه بودین در این ویژه برنامه از شبکه جهانی کلمه. امیدوارم در فردا و روزهای آینده بازم زمان و توفیق باشه بتونیم در خدمت شما باشیم. متاسفانه ما خبرها اونقدر سریع در حال آپدیت شدن هست و اتفاقات اونقدر سریع و گاهن متناقض هست که در رابطه با هر موضوعی که میخوایم صحبت کنیم میبینیم فردا خبر آمد یک اتفاق افتاد که اون موضوع و اون در واقع اتفاق رو نقض کرد یا شرایط رو به سمت دیگری برد. حالا اما این مسئله در ابتدای برنامه عرض کردم، این مسئله تشدید تنش و شروع جنگ مسئله خیلی بعیدی نیست متاسفانه. حالا تا فردا یا روزهای آینده باید منتظر باشیم. اگر اتفاق افتاد حتما سعی میکنیم ما در شبکه جهانی کلمه شما رو در جریان جزئیات اخبار و تحلیل ها قرار بدیم و تا برنامه دیگر همه شما عزیزان رو به خداوند بزرگ و منان میسپارم. خدایا رو نگهدارش.